بسم الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. دوستانی که سابقه ما رو میدونن، تودی مانی رو میشناسن، همیشه از ما میپرسن فضای کینزیانی تودی مانی کجا، بعدن این فضای هایکی کریپتوکارنسی ها کجا. شما میگن دقیقاً داری چیکار میکنید؟ نه به اون تودی مانی تون، نه به این کریپتوکارنسی ها. تودی مانی چیه؟ تودی مانی یه کمپینیه که طرفداری میکنه از اینکه منافع خلق پول باید به مردم برسه. یعنی از مخالف خلق پول سیستم بانکیه، میگه خلق پول منافعش نباید به بانکدارها برسه، باید یه مکانیزمی، یه سازوکاری برای خلق پول تعریف کنی که این منافع خلق پول به مردم برسه. مثلا توصیه میکنه همیشه که بانکداری باید دولتی باشه، یعنی مثلا بانکداری توسعه اون بخش اصلی بانکداری که خلق پول اتفاق میفته باید دولتی باشه، باید سازوکاری باشه که پول که خلق میشه صرف طرحهای توسعه‌ای بشه. بعدن این روی کرده تودی مانی رو دوستانی که از ما میشناسن گفتم میپرسن خب فضای کریپتوکارنسی ها که کاملا در تضاد با اینه. فضای کریپتوکارنسی ها فضای بانکداری خصوصیه، فضای بانکداری آزاده، هر کسی بتونه بانک خودش بزنه. میگن خب شما چیکار میکنید دقیقاً اینجا؟ نکنید واقعیت اینه که زمینی که ما میبینیم، یعنی اصلا کریپتوکارنسی ها رو ما کجای تاریخ میبینیم، کجای اقتصاد میبینیم، ما برداشتمون اینه که کریپتوکارنسی ها الان اومدن که یک نظم نوین در نظام پولی در بازار پول ایجاد بکنن. من برای که بتونم توضیح بدم کریپتوکارنسی ها کجای تاریخ هستن، چه نظمی رو میخوان ایجاد کنن، یه خورده برمیگردم عقب، میام قبل از جنگ جهانی دوم. قبل از جنگ جهانی دوم ما یه نظام حکمرانی دنیا این شکلی که الان ما میبینیم نبود. یعنی یه سری امپراتوری‌ها بودن، امپراتوری عثمانی بود، مثلا بریتانیای کبیر بود، مثلا اینا کشورگشایی میکردن، مثلا انگلیس میرفت مثلا تو هند کشورگشایی میکرد، فلان کشور اروپایی میرفت تو آمریکای جنوبی کشورگشایی میکرد، یعنی یعنی حکمرانی خودشون رو محقق میکردن. بعد از جنگ جهانی دوم ما یه پیمان معروفی داریم به نام پیمان آتلانتیک. انگلیس و آمریکا فکر میکنم رئیس جمهورشون اگر اشتباه نکنم رو میگن عرشه کشتی آگوستا اینا نشستن یه پیمانی رو امضا کردن که این نوید رو میداد، این شعار رو میداد که بعد از جنگ جهانی دوم ما دیگه دنبال کشورگشایی نیستیم، ما دیگه دنبال بسط مرزهامون نیستیم، برعکس دیگه مرزها رو به رسمیت میشناسیم. یه نکته که کلمه کلیدی که تو این نظم جدید بهش توجه میشه کلمه آزادیه. آزادی یعنی چی؟ یعنی بعد جنگ جهانی دوم تو پیمان آتلانتیک اومده که ما دنبال اقتصاد آزادیم، دنبال تجارت آزادیم، دنبال دریاهای آزادیم، دنبال این هستیم که مردم آزادانه به صورت دموکراتیک تو مرزهای خودشون رؤسای جمهورش رو انتخاب بکنن، نمایندای مجلسش رو انتخاب بکنن. یه سیستم حکمرانی به وجود اومد بعد از جنگ جهانی دوم که قبلش وجود نداشت. مثلا این سازمانایی که ما می‌بینیم، مثلا سازمان ملل مال بعد از جنگ جهانی دومه، مثلا شورای عالی شورای امنیت مال بعد از جنگ جهانی دومه، بانک جهانی، صندوق بین‌المللی پول، این نهادهایی که ما می‌بینیم WTO مثلا، اینا همه بعد از جنگ جهانی دوم تشکیل شده. من تاکید دارم که بعد از جنگ جهانی دوم یک نظم نوین برقرار شده. نظم نوین که میگم قبل از جنگ جهانی دوم شاید یکی از بزرگترین قدرت‌های دنیا که الگوی حکمرانیش رو تحمیل می‌کرد به دنیا انگلیس بود. انگلیس میشه بگیم شاید یکی از بزرگترین قدرت‌های دنیا قبل از جنگ جهانی دوم بود. بعد از جنگ جهانی دوم تو نظم جدید می‌بینیم قدرت انتقال پیدا می‌کنه به آمریکا. یعنی آمریکا میشه مظهر آزادی، یعنی کشورهای مثل ما خودمون تو حتی تو ایران از دامان مثلا انگلیس پناه میبردیم به آمریکا، میگفتیم آمریکا یه کشور جدید اومده میخواد ما رو از دست مثلا استعمارگرای مثلا سابق نجات بده. مثلا پول آمریکا، دلار آمریکا بعد از جنگ جهانی دوم چیز شد پول رایج بین الملل، تراست با آمریکا. یک نظم نوین برقرار شد بعد از جنگ جهانی دوم. حالا تاکید من چیه؟ تاکید من اینه که بیت کوین، این کریپتوکارنسی ها، اتریوم، اینا
ما اینا رو یه بخشی از پروژه The New World Order میبینیم که مثلا این واژه رو ما مثلا از زبان اگه اشتباه نکنم بوش مثلا تو قبل از حمله به آمریکا مثلا این واژه رو ما شنیدیم. یک نظم نوین جهانی دارن، یک نظم نوینی برقرار میکنن که بعدش اینه که تو این نظم نوینه این مرزهای جغرافیایی اینجوری که ما الان باش امروز آشنا هستیم داره ازش عبور میشه، یک جنس جدید حاکمیت، یک نظم جدید حکمرانی که توش دیگه این مرزها اینجوری که ما باش الان آشنا هستیم موضوعیت نداره. نکته مهم اینه که من میخوام بگم مثلا این مرزها، این نظمه، این مرزی که ما الان میبینیم قبل از جنگ جهانی دوم هم موضوعیت نداشته. یعنی قبل از جنگ جهانی دوم مرز کشور اینجوری نبوده، مثلا نظام انتخابات اینجوری نبوده. این نظمه مثلا 70 سال سابقه داره به عنوان مثال. الان داره یک نظم جدیدی محقق میشه. تو اون نظمه به عنوان مثال یکی از مهمترین اجزای گاورننس اگه بگیم پوله، یعنی وقتی میخوایم بگیم نظم بعد از جنگ جهانی دوم میگیم این نظمه با دلار شکل گرفت. یعنی دلار آمریکا که اومد تسلط پیدا کرد، قدرت پیدا کرد، تونست اون ستون خیمه این نظم جدید بعد از جنگ جهانی دوم بشه. الان تو این نظم جدیده اولین چیزی که باید بنا میشده ستون بوده. ستون یعنی بیت کوین یک ستونه، یک جورایی برای یک نظم دیگه. یعنی ما پول رو از دولت میگیریم، پول از نیشن استیت میگیریم، این ملیت، این مرزها، پول و مردم منتخب این مرزها مثلا رأی میدن، یه بانک مرکزی داخل اون مرز پول رو خلق میکنه. ما داریم از این نظم عبور میکنیم به یه نظم دیگه ای که پولش داخل توسط نیشن استیت چیز نمیشه، نیشن استیت خلق نمیشه. نه اینکه پول توسط حاکمان خلق نمیشه، نه، یک نظم جدید از حکمرانی داره محقق میشه. این نظم جدید و این بیت کوین، کریپتوکارنسی ها، این نظم جدید رو کی داره برقرار میکنه؟ برداشت ما این است که این نظم جدید رو باز دنیای سرمایه‌داری داره محقق میکنه. یعنی همون دنیای سرمایه‌داری که زمان از انگلیس به آمریکا مهاجرت کرد، الان از آمریکا قدرت داره انتقال پیدا میکنه به سمت شرق آسیا، مرزها داره برداشته میشه. این نظم جدید رو همون کسی که برقرارش میکنه منافعش هم میبره و برداشت ما این است که این نظم جدید رو داره دنیای سرمایه‌داری محقق میکنه. خب ما چی کار میکنیم توی دنیای کریپتوکارنسی؟ ما میخوایم در مقابل نظم جدیدی که داره دنیای سرمایه‌داری برقرار میکنه ما هم بتونیم تو نسل آینده پول، در نظم جدیدی که داره برقرار میشه، در نظم جدیدی که درش نیشن استیت خیلی موضوعیت نداره، بتونیم حرف برای گفتن داشته باشیم. یعنی ما که سابقمون توده مانی هست، ما که تو دنیای فعلی داریم میگیم خلق پول نباید مال بانک ها باشد، منافعش نباید به بانک دارا برسه، منافع خلق پول باید به مردم برسه. حمایت میکنیم از این طرح تو دنیای فعلی، تو نظم فعلی. تو پروژه بلنک داو دنبال این هستیم که حمایت بکنیم در نظم آینده، در فردایی که داره شکل میگیره و ما این فردا رو شکل ندادیم اما یه عده دارن شکلش میدن. ما از نیشن استیت نمیخواستیم عبور کنیم و نمیخواهیم عبور بکنیم. یک کسانی تصمیم گرفتن که از نیشن استیت عبور بکنن برای که قدرت خودشون رو ماکسیمایز بکنن. ما داریم سعی میکنیم که تو اون نظمه هم از منافع مردم حمایت بکنیم. چجور؟ بیت کوین ما همونجوری تو وایت پیپر بلنک داو اومده، بیت کوین یه سازمان سرمایه‌داری میدونیم، اتریوم یه سازمان سرمایه‌داری میدونیم. به نظرمون اگر بشه یک کریپتوکارنسی ایجاد کرد، یک اکوسیستم، حالا میگم این واژه های مقدار وقتی که شما دارید در جلوی اون چیز میکنید، بناتون رو بنا میکنید، یعنی جلوی بیت کوین و اتریوم که یک سازمان سرمایه‌داری هستن، شما میخواید یک سازمان مردمی ایجاد بکنید، یه خورده واژه‌هایی که انتخاب میکنید ممکنه دقیق نباشه و اینجا لازم باشه واژه‌های خودش رو پیدا بکنه. اما این بلنک داو دنبال این هست که تو یک کریپتوکارنسی ایجاد بکنه، یک نظام پولی ایجاد بکنه، حول این نظام پولی یک نظم اقتصادی ایجاد بکنه، حول این نظم اقتصادی یک نظم اجتماعی ایجاد بکنه که مبتنی بر مردمه، که پول این نظمه وقتی خلق میشه، اگر بیت کوین خلق میشه و به ماینرها میرسه و ماینرها هم کارخونه بیتمین ایجاد کرده که تکنولوژیش انحصاریه، یه گروه خاص هست که همه میدونن تو دنیا کیه،
اگر اتریوم هست که 5 تا سرمایه‌دار بالا آوردنش پول اینا رو 1000 برابر کرده، بلنک داو دنبال ایجاد یک پولی است که وقتی خلق می شود به جای اینکه به سرمایه‌دارها برسد به مردم برسد، منافع مردم رو برای مردم توسط مردم خلق بشه و برای مردم و به نفع مردم خلق بشه. این خلاصه پاسخ به این سوال بود که تودیمانی که یک وجه کینزیانی داشت، طرفدار دولت منتخب مردم بود، چرا اومده داره تو زمین کریپتوکارنسی ها بازی میکنه، اومده تو زمین آینده‌ای که دنیای سرمایه داری داره بست میده، اومده پروژه چیز رو پیش ببره، باز پروژه مردم رو پیش ببره. این نکته خیلی مهم که وجود داره این مواجهه ما با دنیای کریپتوکارنسی ها، این دنیای بدون مرزه، اینه که پروژه بلنک داو برخلاف پروژه بیت کوین دشمنش گاورمنت نیست، حکومت نیست. یعنی ما احتمالاً کمترین استکاک با حکومت ها پیدا میکنیم، برعکس بیشترین استکاک رو با سرمایه‌دارا و بانک ها پیدا میکنیم. یعنی بیت کوین شعار میده که من پول مردمی هستم، اما در واقع پول سرمایه‌داراست. خب پول سرمایه‌دارم زمین بازی که داره تعریف میکنه، چون میخواد از رو نیشن استیت رد بشه، چالنجی که میخوره با حاکمیت‌های منتخب مردم میخوره. اما ما نه تو دیمانی چیز بودیم، تو دیمانی ما طرفدار این بودیم که قدرت خلق پول رو از بانک‌های خصوصی بگیریم، بانک‌ها رو بشه دولتی کرد، خلق پول به نفع مردم انجام بشه. الان هم تو دنیای این جدیده بلنک داو چالش با حاکمیت‌ها خیلی کمتر از بیت کوین پیدا خواهد کرد. چرا؟ چون بلنک داو داره یه الگویی رو محقق میکنه که مبتنی بر مردمه، همون کاری که حاکمیت‌ها که منتخب مردم بودن نتونستن انجام بدن، مردم باز میان یک جنس حکمرانی جدیدی رو محقق میکنن داخل بلنک داو و میان اون چیزایی که آرزوشون بوده رو به صورت دموکراتیک محقق میکنن و پیش خواهند برد. یعنی ما در واقع بلنک داو فرزند حکومت هاست. حالا تو این مرزها نه، تو یک نسل جدید وقتی میگیم حکومت ها، منظورمون حکومت دموکراتیک منتخب مردم. ما حکومت منتخب مردم میدونیم، برعکس سرمایه‌دارا باید بیان چیز بکنن. یعنی ما زمین بازی که ما تو ذهن ما هست اینه که سرمایه‌دارها، بانکدارها یه طرف زمین بازی هستن، مردم و حکومت‌ها یه طرف دیگه بازی هستن. ما تو دنیای فعلی تو دیمانی داریم سعی میکنیم قدرت رو از زمین این قدرت خلق پول رو بگیریم و بیاریم تو زمین این ور. تو اون دنیا هم دقیقاً ما سعی خواهیم کرد که قدرت رو از بیت کوین و اتریوم اینا بگیریم بیاریم تو زمین مردم و دولت‌های منتخب مردم. حالا درست دولت شاید شکلش اینجوری نباشه تو بلنک داو، یه جوری دیگه باشه، اما باز منتخب مردمه، باز قرابت‌های زیادی با مردم داره. این رو میخواستم به عنوان نکته آخر در پایان تاکید بکنم که برداشت من اینه تو اون زمین بازی که ما تعریف میکنیم حداقل و کمترین میزان چالش رو با حاکمیت ها خواهیم داشت. برعکس بیشترین چالش ما با سرمایه‌دارها، با سلطان‌های بازارهای مختلف، با بانکدارها خواهد بود، نه با دولت‌ها.